با امیدی گرم و شادی بخش، با نگاهی مست و رویایی، دخترک افسانه می‌خواند نیمه شب در کنج تنهایی. بیگمان روزی ز راهی دور، میرسد شهزاده‌ای مغرور. میخورد بر سنگ فرش کوچه های شهر، ضربه سم ستور بادپیمایش. میدرخشد شعله خورشید بر فراز تاج زیبایش. تار و پود جامه اش از زر، سینه اش پنهان به زیر رشته هایی از در و گوهر. میکشاند هر زمان همراه خود سویی، بادپرهای کلاهش را، یا بر آن پیشانی روشن حلقه موی سیاهش را. مردمان در گوش هم آهسته میگویند آه، او با این غرور و شوکت و نیرو در جهان یکتاست. بیگمان شهزاده‌ای والاست. دختران سر میکشند از پشت روزنها، گونه هاشان آتشین از شرم این دیدار. سینه ها لرزان و پرغوغا در تپش از شوق یک پندار. شاید او خواهان من باشد. لیک گویی دیده شهزاده زیبا، دیده مشتاق آنان را نمی بیند. او از این گلزار عطرآگین برگ سبزی هم نمی چیند. همچنان آرام و بی تشویش می رود شادان به راه خویش. می خورد بر سنگ فرش کوچه های شهر، ضربه سم ستور بادپیمایش. مقصد او خانه دلدار زیبایش. مردمان از یکدیگر آهسته میپرسند کیست پس این دختر خوشبخت. ناگهان در خانه میپیچد صدای در، سوی در گویی ز شادی میگشایم پر. اوست آری اوست، آه ای شهزاده ای محبوب رویایی. نیمه شبها خواب میدیدم که میآیی. زیر لب چون کودکی آهسته میخندد، با نگاهی گرم و شوق آلود بر نگاهم راه میبندد. ای دو چشمانت رهی روشن به سوی شهر زیبایی. ای نگاهت باده ای در جام مینایی. آه بشتاب ای لبت هم رنگ خون لاله خوش رنگ صحرایی. ره بسی دور است لیک در پایان این ره قصر پر نور است. می نهم پا بر رکاب مرکبش خاموش، می خزم در سایه آن سینه و آغوش. می شوم مدهوش، باز هم آرام و بی تشویش. می خورد بر سنگ فرش کوچه های شهر، ضربه سم ستور بادپیمایش. می درخشد شعله خورشید بر فراز تاج زیبایش. می کشم همراه او زین شهر غمگین رخت. مردمان با دیده حیران زیر لب آهسته می گویند دختر خوشبخت.